درود به شما دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز بهبافت. امروز در خدمتتونم با آموزش یک موتیف جذاب و زیبای دیگه. قرار هست امروز این موتیف زیبا رو با هم بافت بزنیم که از اون میتونید به عنوان زیرلیوانی یا به عنوان دستگیره آشپزخونه یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبا رو داشته باشید. میتونید پشت بافت رو هم در ادامه ویدیو، در واقع در آخر ویدیو من بهتون گفتم که چجوری پشت بافت رو یک گردبافی انجام بدیم و اتصال بدیم. رنگ بندی که کاملا سلیقه‌ای هستش. من توی دو رنگ اون رو بافتم. طیف رنگ های بنفشمون توی دو رنگ هست، کم رنگ و پررنگ، و بقیه رنگ هم که حالا سلیقه‌ای. بریم با هم دیگه این آموزش زیبا رو داشته باشیم. قبل از اون ممنون میشم که اگر از ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک کنید تا یادتون نرفته کانال رو سابسکرایب داشته باشید و زنگوله رو فعال کنید تا به محض گذاشتن ویدیو مطلع بشید و بتونید تشریف بیارید و ویدیوها رو تماشا کنید. و لطفاً ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب دنبال بفرمایید. برای شروع بافتمون با رنگ لیمویی بافت رو شروع میکنیم. ابتدا یک حلقه جادویی میزنیم و 2 زنجیره میزنیم به عنوان یک پایه متوسط. میام درون حلقه 11 تا پایه متوسط دیگه میبافم که با این 2 تا زنجیره شروع رنج روی هم بشه 12 پایه متوسط. خب به این صورت 12 تا پایه متوسط در کل بافتیم. نخ حلقه رو کامل میکشیم و بست میزنیم روی زنجیره دوم شروع رج و به این صورت رج اول رو به پایان میرسونیم. یک زنجیره اینجا میزنیم و نخ رو کاتش میکنیم و با رنگ بعدی میایم این بافت رو ادامه میدیم. برای شروع رج دوم با رنگ سفید ادامه میدم. همین پایه‌ای که الان روش بست زدم قلاب رو همینجا وارد میکنم و میام نخ میگیرم. 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله. نخهای اضافه رو میتونید با خودتون اینجا همراه کنید. میام روی پایه بعدی یک پایه بلند، یک زنجیره ادامه میدم. پایه بعد یک پایه بلند، یک زنجیره فاصله و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. یک پایه بلند به فاصله یک زنجیره، در نهایت همون 12 پایه بلند داریم، 12 فضای زنجیره. به آخر رج که رسیدیم تک زنجیره رو زدیم. روی زنجیره سوم از اون 4 تا زنجیره‌ای که زده بودیم یک پایه بست، یک زنجیره و به این صورت نخ رو اینجا کاتش میکنیم. این میشه شکل بافتمون در پایان رج دوم. برای شروع رج سوم با رنگ لیمویی بافت رو ادامه میدم. روی همون پایه‌ای که اومدم بست زدم قلاب رو وارد میکنم و اینجا یک نخ میگیرم، یک زنجیره میزنم، همینجا یک پایه کوتاه میبافم. میام در فضای تک زنجیره بعد 1 2 3 پایه کوتاه. روی پایه هم یک پایه کوتاه میبافم و ادامه میدم در فضای زنجیره‌ای 1 2 3 پایه کوتاه. روی پایه یک پایه کوتاه در فضا تکرار میکنم 3 پایه کوتاه میبافم و به همین ترتیب این الگو رو شکل بافتمون هست دور تا دور اون رو کاملش میکنم. خب به این صورت رج رو که به پایان رسوندیم در آخر رج میام روی اولین پایه کوتاه که روی این پایه بلند بافته بودیم یا روی 3 زنجیره رج قبل یک پایه بست میزنم، یک زنجیره میزنم و نخ رو اینجا کاتش میکنم و به این صورت رج سوم رو هم به پایان میرسونیم. برای شروع رج چهارم با رنگ جدید میایم بافت رو ادامه میدیم. همین روی پایه کوتاهی که اومدم بست زدم و نخ رو کاتش کردم، روی همین پایه میام نخ رو اینجا وصلش میکنم و
میام اینجا یک بار دیگه، پس روی پایه‌ای که بست زده بودیم میایم نخ رو وصلش میکنیم. 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند و 1 2 3 زنجیره برای فاصله روی هم 6 تا زنجیره اینجا زدم و میام روی همین پایه کنار این زنجیره ها یک پایه بلند میبافم. بافت رو ادامه میدم. 1 2 پایه رها میشه، روی پایه سوم تکرار میکنم یک پایه بلند، 3 زنجیره و همونجا یک پایه بلند دیگه میبافم. این الگو رو ادامه میدم. 1 2 پایه رها، روی پایه بعدیش یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند. تکرار میکنم. 2 پایه رها، روی پایه بعدیش یک پایه بلند، 3 زنجیره، همونجا یک پایه بلند. خب این شکل الگوی بافتمون هست که دور تا دور کامل میکنیم. به آخر رج که رسیدیم 2 پایه رها میشه و میایم روی زنجیره 1 2 3 سوم شروع رج یک پایه بست، یک زنجیره و نخ رو کاتش میکنیم. خب این میشه شکل بافتمون در پایان رج 4. خب برای شروع رج 5 با رنگ جدید که برای من یاسی هست بافت رو ادامه میدم. میام از فضای بین دو تا دسته، ببینید این فضای زنجیره‌ای هست، 3 زنجیره‌ای، به این فضا کار ندارم. میام در فضای بین دو تا دسته اینجا نخ رو میام وصلش میکنم و 3 زنجیره میزنم. حالا همینجا شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 و 4. 4 پایه بلند بافتم که با این 3 تا زنجیره روی هم میشه 5 پایه بلند. روی زنجیره سوم قلاب رو وارد میکنم، نخ میگیرم، یک پایه بست و یک ذرتی. 1 2 3 4 زنجیره میزنم. فضای زنجیره رها میشه، در فضای بین این دو تا دسته وارد میشم، 5 پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 بست میزنم روی اولین پایه بلند. 1 2 3 4 زنجیره و این الگو رو دور تا دور کارم تکرار میکنم. در فضای بین دو تا دسته ها 5 تا پایه بلند میبافم به این صورت و روی اولین پایه بلند یک پایه بست، 4 زنجیره و به همین ترتیب این الگو رو کاملش میکنم. به آخر رج که رسیدیم 4 زنجیره بافتیم و میایم روی اولین پایه ذرتی یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره، نخ رو کاتش میکنیم. خب میشه شکل بافتمون در پایان رج 5. خب برای شروع رج 6 با رنگ سفید بافت رو انجام میدیم. بافت در فضای زنجیره‌ای رج 4 انجام میشه توی این فضاها. خب به این صورت قلاب رو اینجا میام وارد میکنم و نخ رو وصلش میکنم، یک زنجیره، همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. نگه خورده بکشم که گره روی بافت نیاد. یک پایه کوتاه به این صورت و در ادامه 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام در فضای زنجیره‌ای بعدی توی رجه. ببینید این فضای زنجیره‌ای پشت بافت قرار میگیره، من به این کاری ندارم، این فضا همچنان این پشته. خب توی این فضا فقط یک پایه کوتاه میبافم، 1 2 3 4 5 زنجیره. فضای بعدی
یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره فضای بعد و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون تکرارش میکنیم و ذرتی ها میفته روی زنجیره، یعنی زنجیره ها پشت ذرتی هامون قرار میگیره. خب به این صورت و اون رو دور تا دور کامل میکنیم. در آخر رنج 5 تا زنجیره زدیم روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم، یک پایه بست میزنیم، یک زنجیره، نخ رو اینجا کاتش میکنیم و این ذرتی ها همه روی بافت همونطور که گفتم قرار میگیره. به این صورت این میشه شکل. برای شروع رنج هفتم من بافت رو ادامه میدم با رنگ سبز پررنگتر. بافت رو شروع میکنم. ببینید بافت در فضاهای زنجیره‌ای رنج پنجم انجام میشه. توی این فضاها بافت میزنیم. قلاب رو وارد میکنیم که با رنگ یاسی بافته بودیم و نخ میگیرم. اینجا 1 2 3 زنجیره به عنوان یک پایه بلند و همینجا 2 تا پایه بلند دیگه هم میبافم که رو هم میشه 3 پایه بلند. حالا در ادامه باف میام روی ذرتی. ببینید به این صورت داخل ذرتی فضای زنجیره سفید و پشتش رو با هم میگیرم، یک پایه متوسط میبافم و بافت رو ادامه میدم. در فضای زنجیره رج پنجم که با رنگ یاسی بافتیم میایم 3 پایه بلند میبافیم، 1 2 و 3. روی ذرتی به همراه زنجیره های سفید رو با هم میگیرم، یک پایه متوسط. در فضای زنجیره‌ای پشت بافت که با رنگ یاسی هست 1 2 3 پایه بلند. روی ذرتی به همراه زنجیره های سفید با هم یک پایه متوسط پشت بافت در فضای زنجیره ایش 3 پایه بلند و این الگو رو ادامه میدم. خب به این صورت این شکل بافتمون هست. این پشت بافت میشه، این هم روی بافت که اون رو به همین صورت کامل میکنه. به آخر رج که رسیدیم روی ذرتی آخر هم یک پایه متوسط بافت میزنیم و میایم روی زنجیره سوم شروع رج یک بست، یک زنجیره و به این صورت نخ رو کاتش میکنم. این شکل بافتمون میشه در پایان رج هفت. برای شروع رج هشتم با رنگ سفید بافت رو ادامه میدیم. ببینید دوستان این دسته ستایی که داریم همین ابتدای بافت هست که ما اومدیم بست زدیم روی زنجیره سوم. روی دسته های ستایی پایه وسطش روی پایه دوم بافت رو شروع میکنیم، میایم نخ میگیریم، در واقع نخ رو اینجا میایم وصلش میکنیم و 1 2 3 زنجیره به عنوان اولین پایه بلند همینجا شروع به بافت پایه بلند میکنم. 1 2 3 و 4 که با 3 تا زنجیره ابتدای رج روی هم میشه 1 2 3 4 5 تا پایه بلند بست میزنم روی زنجیره سوم شروع رج و به این صورت یک پایه ذرتی میبافم و 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. حالا میام روی دسته پایه ها رها، روی دسته ستایی بعدی پایه دومش وارد میشم، این الگو رو تکرار میکنم. 5 تا پایه بلند میبافم، 1 2 3 4 و 5. بست روی اولین پایه بلند و یک پایه ذرتی، 5 تا زنجیره میزنم، میام روی دسته ستایی بعدی پایه دومش الگو رو تکرار میکنم. 1 2 3 4 و 5.
تبدیلش میکنیم به یک پایه ذرتی، 1 2 3 4 5 زنجیره و میایم قسمت بعد این الگو رو به همین شکل تکرارش میکنیم. به آخر رج که رسیدیم، روی اولین پایه ذرتی که بافتیم یک پایه بست، یک زنجیره و باز همینجا نخ رو کات میکنیم و میریم برای رج بعدی بافتمون. خب برای شروع رج نهم بافت رو با رنگ سبز ادامه میدم، سبز دوم. بافت از روی یکی از این پایه ذرتی ها شروع میشه. میام روی پایه ذرتی نخ رو اینجا وصلش میکنم و یک زنجیره میزنم. همینجا میام یک پایه کوتاه میبافم. حالا بافت، ادامه بافت روی رج هفتم هست، روی رج همرنگ. ببینید ما یه ذرتی بافتیم روی پایه بلند دوم، پایه بلند سوم باقی مونده. بافت روی این پایه بلند سوم، روی پایه متوسط و روی اولین پایه بلند سوم دسته. پس میام روی اولین پایه بعد از ذرتی به این صورت وارد میشم، زنجیره ها همه رو با هم میگیرم و دو پایه بلند اینجا میبافم. روی پایه متوسط بعدی یک پایه بلند، روی پایه بلند بعد قبل از پایه ذرتی دو پایه بلند هم اینجا بافت میزنم. ببینید 1 2 3 4 5 پایه بلند اینجا بافتم. میام روی پایه ذرتی یک پایه کوتاه می بافم و این الگو رو ادامه میدم. دور پایه بلند همرنگش دو پایه بلند اینجا می بافم. روی پایه متوسط یک پایه بلند می بافم و روی پایه بلند بعدی میام بافت رو ادامه میدم. دو تا پایه بلند هم این قسمت بافت میزنم. روی پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. خب این میشه شکل بافتمون که این رو دور تا دور کار کامل میکنیم. ببینید پشت بافت به این صورت هست و این هم که روی بافت. خب به این صورت به آخر رج که رسیدم، روی اولین پایه کوتاهی که روی ذرتی بافتیم یک بست، یک زنجیره و نخ رو اینجا کاتش میکنم. این پایان رج نهم هست. حالا برای شروع رج دهم با رنگ بنفشمون یاسی کار رو ادامه میدیم. میایم روی همین پایه کوتاهی که روی ذرتی بافته شد و الان روش بست زدیم اینجا میام نخ رو وصلش میکنم و شروع به بافت میکنم. 1 2 3 زنجیره میزنم به عنوان اولین پایه بلند، یک زنجیره برای فاصله شد 4 تا زنجیره و همینجا میام یک پایه بلند، یک زنجیره تکرار میکنم. یک پایه بلند، یک زنجیره، یک پایه بلند، یک زنجیره. باید روی هم 5 تا پایه بلند بافته باشیم به فاصله یک زنجیره با همین زنجیرهای شروع رج. 1 2 3 4 5 که بینشون یک زنجیره فاصله است. بعد از پایه بلند پنجم دیگه زنجیره نمیزنم. میام روی کوتاه که روی ذرتی بافتیم اینجا، روی این پایه کوتاهی که نیست، روی این پایه متوسطی که روی پایه ذرتی بافته شد به صورت برجسته از رو میام اینجا یک پایه بلند میبافم و ادامه میدم. میام روی پایه کوتاه روی ذرتی یک پایه بلند، یک زنجیره، 5 مرتبه تکرار. پس شد 1 2 3 4 و 5. بعد از پنجمی زنجیره نمیزنم. میام روی پایه متوسطی که روی این پایه ها بافته شد یک پایه بلند
به صورت برجسته از رو میبافم و ادامه میدم. روی پای کوتاه روی ذرتی 1 بلند 1 زنجیره 5 مرتبه تکرار. 1 2 3 4 و 5. روی این پایه متوسط به صورت برجسته از رو 1 پایه بلند میبافم و میام روی ذرتی بعدی. این الگو رو به همین صورت تکرار میکنم و بافت رو کاملش میکنم. خب به آخر رج که رسیدیم، روی زنجیره سوم شروع رج از اون 4 تایی ها 1 بست 1 زنجیره اینجا نخ رو کاتش میکنه. به این صورت این پایان رج 10 هست. حالا برای شروع رج 11 و رج پایانی بافتمون من یه رنگ بنفش، یه درجه پررنگتر از رنگ یاسی رو انتخاب کردم و بافت رو با این رنگ جدید ادامه میدم. میام از روی یکی از دسته ها، همین دسته اول که الان من اینجا بست زده بودم، در اولین فضای زنجیره، ما تو فضای تک زنجیره ایش بافت میزنیم. 4 تا فضای تک زنجیره ای داریم دیگه. توی اولین فضای تک زنجیره ای میام اینجا طبق الگو نخ رو وصلش میکنم، 1 زنجیره میزنم. همینجا 2 تا پایه کوتاه میبافم، 1 و 2. پایه ها رها میشه، این پایه رها میشه. در فضای بعدی، فضای تک زنجیره‌ای، 2 پایه کوتاه میبافم، ادامه میدم. فضای بعدی 2 پایه کوتاه. سعی کنید اضافه های نخ رو توی بافت بگیرید که بعد راحت تر باشید. و فضای بعد 2 پایه کوتاه میبافم. به این صورت میام دور پایه برجسته به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه میبافم. این الگو رو ادامه میدم. در اولین فضای زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه، پایه رها میشه. در فضای بعدی 2 پایه کوتاه، فضای بعد توی 4 تا فضا هر کدوم 2 تا پایه میبافم. به این صورت روی پایه برجسته به صورت برجسته از رو 1 پایه کوتاه، در اولین فضای تک زنجیره‌ای 2 پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه و به همین ترتیب این الگو رو دور تا دور کارمون تکرار میکنیم. دور پایه برجسته 1 کوتاه برجسته از رو و این میشه شکل بافتمون. به این صورت الگو رو کامل میکنیم. یه نکته ای رو هم دوستان اینجا بهتون بگم، اگه بخواید این کار رو به عنوان دستگیره استفاده کنید و دوست دارید که پشت بافت هم یه کار دیگه ای داشته باشید تا بافتتون ضخیم تر باشه، میتونید پشت بافت یه گرد بافی انجام بدید تا پایان اندازش به اندازه رجی که سبزها بافته شده. همونطور که گفتم بافت گرد بافی انجام بدید و بعد از اون میخواید رج 10 و 11 رو که ببافید، رج 10 مخصوصا میفته لبه بافت سفیدتون. خب همزمان میتونید 2 رو با هم بگیرید و این پایه ها رو 2 طرف با هم ببافید که گرد بافیتون در واقع اتصال پیدا کنه پشت بافت به این کارتون، که یه کار ضخیم تری میده و به نظرم بسیار کار تمیزی هم به همون در ادامه میده. خب دوستان، این هم از پایان آموزش موتیف بسیار جذاب و زیبا. امیدوارم که از آموزش این کار زیبا هم لذت کافی رو برده باشید. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره تا یه آموزش دیگه. خدا نگهدارتون.